مروری داشته باشیم به این سفر که طریق بوکینگ شرکت کارنیوال در واقع برای کروز تهیه شده. مدتش هست 7 شب، همطور که میبینید 1 هفته و از 21 جولای تا 28 کشتیش هست کارنیوال پراید و در واقع یک کابین داخل رو اشاره کرده بهش، اینتریور استیشن و نه بالکن و نه ترافلار. این قیمتش رو اگه ملاحظه بکنید برای 1 هفته برای 1 نفر که در واقع پول 2 نفر ما دادیم کلن شده $2343 که به این باید شما هزینه پارکینگ ماشین حدود $105 و هزینه وای فای پریمیوم اگه بخواید روزی $20 اونم $140 اضافه بکنید و علاوه اینکه نوشیدنی هم همه مدلش هست به غیر از نوشیدنی سودا، یعنی در واقع نوشابه گازدار و الکلی که اونا رو جداگانه با هم ترکیب. حالا بیایم مسیر رو اگر نگاه بکنیم، این مسیر به این شکل در واقع روی نقشه نشون داده میشه که الان من خدمتتون توضیح میدم. همونطور که میبینید از بالتیمور در ایالت مریلند در شرق آمریکا حرکت میکنه، فلش به سمت پایین رو میاد به شهر ناسوا که همون باهاماس باشه. یه توقف اونجا داره، فرداش میره به هافمون کی یا هافمون چی به اصطلاح که یک جزیره مخصوص کروز کمپانیا هستش برای حالت شهر آبی داره و روز بعدش میره توی فریپورت، باز اونم یه جزیره دیگه است و دوباره برمیگرده به بالتیمور. این مسیر به این شکل اینجا نشون داده میشه که شما روز یکشنبه 21 جولای ساعت 5 از بالتیمور در واقع حرکت میکنه. همونطور که الان روی شکل میبینید دوشنبه و سه‌شنبه 2 روز روی آب هست، ولی چهارشنبه که در واقع میشه روز 4 یا 24 جولای میرسه به ناسوا باهاماس ساعت 8 صبح تا 5 بعد از ظهر و بعد روز 5 شنبه فرداش میاد به جزیره هافمون تی در باهاماس که نوشته کروز لاین پرایوت آیلند، یه جزیره اختصاصی کروز لاین هست. 8 صبح تا 4 بعد از ظهر اونجاست و روز جمعه برمیگرده در فریپورت که گراند باهاماس آیلند دوباره یه جزیره دیگه است و اونجا هم از 7 صبح تا 1:30 اونجاست و دیگه از 1:30 به بعد برمیگرده. روز جمعه شنبه هم کلا رو دریاست و روز یکشنبه به همون بندر شهر بالتیمور ساعت 10 صبح میرسه. این در واقع خلاصه این سفر به همراه قیمت که اگر 2 نفر باشند با وای فای و ارزکنم نوشابه و اونها هم پکیج آن لیمیتدش رو بخوام بگیرن نهایتا در میاد نفری $1500، بیشتر در نخواهد اومد اگه 2 نفر باشن و این به نظر من برای 1 هفته سفر خیلی خوبیه و این کروز کارنیوال هم تا اینجا من خوشم اومد و توصیه میکنم به دوستان. امروز یک شنبه 21 جولای 2024 و الان ساعت تقریبا 20 دقیقه به 1 بعد از ظهر و اینجا پارکینگی هستش که در واقع مربوط به این بارگیری یا اسکله بارگیری سوار شدن به کروز کارنیوال هستش که اینم آدرسش که میبینید و منم نمی‌دونم به چه شکلیه. قبلا پارکینگ رزرو کردم، تقریبا 3 مایل با اینجا فاصله داره
به دلیل اینکه هرچی توی سایت گشتم نتونستم نکته شفافی پیدا بکنم. موقع چکین آنلاین خود در واقع کروز تقریبا 5 روز پیش پرسید که میخواید شما ماشین رو پارک کنید یا نه، ولی راجع به پالیسی، شرایطش، قیمتش اینها هیچ توضیحی نداد. منم گفتم بله. در این حال من پارکینگ رو رزرو کردم و پارکینگ جای دیگه. الانم اینجا پرسید و یک برگه رو داد که حالا من باید پارک برم جلو، میتونیم کل ماشین رو اینجا بگاریم. این خانم پارکبان میگفتش که کاور میکنه، ولی من نمیفهمم کاور میکنه یعنی همینجوری با بلیت خود کروز کاور میکنه یا باید پول اضافه هم داد. در این حال حالا اون پارکینگی من اضافه گرفتم روزی $10 تقریبا 3 مایل و نزدیک 5 کیلومتر با اینجا فاصله داره، پیاده باید می آمدم. اون نوشته کنسل اینی تایم، یعنی میشه پولش رو برگردوند و کنسل کرد. ولی اینکه اینجا چی میشه 1-2 ساعت دیگه که نتیجه قطعی معلوم شد من ادامه براتون تو گزارش خواهم گفت. بله و اینم که محبت بینید و خیلی جالب هست و خلاصه بریم ببینیم که چه خواهد شد. بله خب این پارکینگ لاتی که ملاحظه میکنید برای کروز ظرفیت پارک زیادی رو داره. شما اونجا میتونید اونجا که کارتیگا وایستاده چمدوناتون رو تحویل بدید از تو ماشین، اونا خودشون داخل کروز میبرند و بعد ماشینتون رو میارید داخل پارکینگ پارک میکنید. پارکینگش سقف نداره، روزی $15 هست، با کردیت کارت $105 چارج کرد برای 1 هفته. و من البته پارکینگ دیگه گرفته بودم روزی $10 که سقف‌دار بود، ولی خب ترجیح همینه که اینجا باشه برای اینکه سوار و پیاده شدنش خیلی آسان‌تره. همینطور که می‌بینید این بزرگراه 95 دقیقاً بر بزرگراه 95 هستش. اونم اون دودکش کارخونه بزرگ که می‌بینید همیشه بالتیمور آدم میاد اون رو می‌بینه. پارکینگ همینجا. نکته‌ای که باید بگم خدمتتون اینه که اومدم روکش ماشین رو بکشم و خیالم راحت باشه که دیگه خب بارون و برف و حالا گرد و خاک و اینا نیاد. ولی نکته‌ای که هست اینه که حتما باید این چیز مشخص باشه، برچسبی که زدن روی شیشه باید آویزون باشه، این تگ پارکینگ باید باشه. در نتیجه روکش نمیشه کشید. فقط به عنوان توصیه اینه که حتما محافظ آفتاب برای این و طرفین داشته باشید که ماشینی که میخواین بیرون بگارید در واقع کمتر حالا به هر حال آفتاب توش بتونه اثر بکنه. بعدش هم که میریم برای سوار شدن که طبق هر کی ساعت خودش باید بره. مال من 2:30، الانم ساعت من 1:30، تقریبا 1 ساعت وقت دارم. حالا میرم زودترم شاید بشه سوار شد. از همین الانم مسافرایی که سوار میشن استخ به راه، احتمالاً غذا و مسائل دیگه هم باز به راه خواهد بود و بله بگم برو بریم 1-2 تا عکس بگیریم و بریم. خب این ورودی کشتی هستش که اسم کشتی کارنیوال پراید هستش و این منظره ورودی که بسیار جالب و جذاب شامل آسانسورها که میبینید به طبقه های بالا هستش و قسمت های مختلف که حالا باید بریم منطقه رو پیدا بکنیم و من دک 11 هستم و حالا بریم ببینیم که جریان چیه و کجا باید بریم. اینجا کافینو و بار همین اول کار شروع میشه. اینجا منطقه ورودی به در واقع آسانسورها و دیگه مرحله چکین هم که با پاسپورت و پرینتی که باید حتما
قبلش در واقع شما این بوردینگ پس رو پرینت بگیرید تا بتونه مهر بخوره داشته باشید و به همراه اون اگر باری چیزی داشته باشید کاملا چک میشه و شما میتونید وارد بشید. مرحلهش خیلی طولانی نیست، شاید 20 دقیقه بیشتر طول نکشید از پارکینگ تا سوار شدن و اینم مسیریه که به هر حال برای سفر انتخاب شده. این لابی های مختلف و الان ما روی دک 2 هستیم که در واقع این شکل کشتی رو اگر شما ببینید به این ترتیب الان مشخص کاملا. من طبقه 11 هستم اینجا و این منطقه میشه طبقه 11 که بریم ببینیم که به چه شکلی در واقع خیلی این به قول اینا ایمپرسیو هستش و آدم وقتی وارد میشه یهو همه چی تغییر میکنه و یه حس خیلی خوبی در واقع میاد سراغ آدمو و خلاصه خیلی به قول اینا اکسایتدیم و خیلی خیلی عالی. بریم تا گزارش بعدی. خب ساعت 2:10 حرکت کشتی ساعت 5 و باید این در واقع پلکان رو بریم بالا تا راهنمایی کنن این قسمت ماستر. حالا من نمیدونم چیه ماستر استیشن هستش که اونجا ما رو راهنمایی میکنن. بله بریم ببینیم راهنماها اینجا وایسادن و پیدا کنیم شاید از بیرون هم بتونیم یه فیلمی بگیریم. خب اینم منطقه در واقع طبقه 3 دک شماره 3 هستش که اتوبان 95 رو در شهر بالتیمور داره نشون میده و حالا مال ما ماستر A هستش که باید به این سمت بریم جلو و ببینیم که به چه شکلی. الان ببینید این قسمت A اینجا هست، B و C و D رو داره نشون میده با رنگ‌های مختلف. A در واقع ما این منطقه توی نیمه جلویی کشتی بشیم. خب یه سری فروشگاه و عرض کنم که به به آقا مهدی رو ببینید تیپیه. خلاصه خیلی با صفا و جالبه و یه هم قیمت ها بد نی، نوشته everything $10 کلا و نمیدونم دمپایی و فلان و اینا. شاید هرفینش خریدنش و آوردنش راحت تر باشه. و خب حالا دیتیل اینا بعدا معلوم میشه، میایم همه رو گشت میگنیم و میبینیم. اما یه چیز خیلی جالب، این هر نفر میتونه یه باکس در واقع 12 تایی نوشابه کن با خودش بیاره برای هر نفر که در واقع هر 12 تاش فکر کنم $4-5 توی کشتی هر دونش رو باید بخورید $8. خب اینو من نمیدونستم، خونده بودم ولی نمیدونستم که به چه شکلیه. یه دونه واین یعنی شرابم میتونه طرف بیاره و در واقع اونم باز مجانی هست که داخل اتاق روی یخچال میتونه قرار بده. و خیلی جالب بود که این بندر بالتیمور رو نشون میداد. 300مین سال تأسیس این بندر رو داشت در واقع نشون میداد که برای من خیلی عجیب اومد که خب الان 300 ساله که این کشتیرانی از این شهر داره انجام میشه و عکس‌های قدیمی حالا ببینم دوباره عکس میگیرم و ببینید که حالا انواع بارگی‌ها اینا حالا پولی باشه یا نباشه شو من نمیدونم، اما فعلا که میبینید همه چی هست. و بله خب حالا بچه ها چقدر کیف میکنن و خیلی خدایی تمیز و شیک و با کلاس و همه چیز. و بله الان ما مستر شماره A احتمالا دستمندمون رو باید این آقا بگیریم و